همه جای دنیا مردم به باغ وحش میرن تا با حیوونا روبرو بشن، حیوانایی که شاید خیلی خطرناک باشن یا خیلی سخت بشه اونها رو تو جنگلا پیدا کرد. همیشه حیوونا تو قفس‌های محکمی هستن و مردم به اونا نگاه میکنن. اما یک باغ وحش خیلی جالب و خاص توی کشور چین وجود داره که این کارو برعکس انجام میده. باغ وحش للودو تو کشور چین که جای انسانا و حیوونا تو این باغ وحش عوض شده. تو این باغ وحش عجیب و غریب مردم سوار خودروهای قفسی شکل میشن و به جایی میرن که حیوونا توی اون آزادانه حرکت میکنن. این حیوونا هستن که از آدمای توی قفس دیدن میکنن. این باغ وحش تونسته با این متد جالب که انسان‌ها رو زندانی میکنه تماشاگرای خیلی زیادی رو جذب کنه. در حال حاضر بلیط‌های این باغ وحش تا 3 ماه آینده هم فروخته شدن. تو این باغ وحش عجیب و غریب در طول مسیر گاهی ممکنه که یک شیر یا یک حیوان درنده به ماشین حمله بکنه و هیجان گردش رو بیشتر بکنه. مسئولین باغ وحش ادعا میکنن این روش میتونه هیجان بیشتری رو به بازدید از حیوونا